درود دوستان، پارت 25 آموزش فوق حرفه‌ای دازینگ هستش. دازور علی هستم در خدمتون دوستان. خیلی لطف میکنین، ممنونم از حمایت‌های شدیدتون، از سابسکرایباتون. دوستان مبحث امروز یک مبحث عجیبیه که شاید کمتر کسی بهش دقت کرده باشه. رودخونه هایی که از محله های باستان، از مناطق باستانی رد میشن و هر چیزی رو با خودشون میشورن و میارن. یه رودخونه‌ای هم هستن که فاقد آبن، اونا مبحثشون جداست، اونا هم همینطور. هر رودخونه‌ای هم دوستان عزیز طی هر چند صد سالی تغییر مسیر میده، یعنی شما باید اطراف رودخونه رو بزنید. بعدش هم کلوخه های طلا و ذرات طلایی هم هستن، منهای اشیاء باستانی که اینا رو هم میتونید درون اطراف رودخونه، درون خود اعماق کم رودخونه و جاهای زمین های اطراف، چون رودخونه ها دائما در حال جا به جا شدنن، شما پیدا کنید. دازینگ قدرتش فراتر از این رودخونه باشه، زمین کشاورزی باشه، آقا ساقه داره، ساقه نداره، نمیدونم درخت داره، ریشه چیز نه هیچ چیزی برای دازینگ محدودیت ایجاد نمیکنه. دوستان بحث رودخونه ها خیلی بحث مهمی هست، چون حجم زیادی از شنها را میشورن میارن و به شدت باید دقت کنید، هم تکه های طلا، کلوخه طلا، ذرات طلا و همچنین در مناطق باستانی که پشت سرمون نگاه میکنید قلعه های باستانی هست که روی اون کوه مشرف. بعد یه پارت هم اونجا حتما بهتون نشون میدیم سازه ها چقدر جالبه. از این رودخونه آب کشیدن بردن با سفال تا روی اون قلعه ای که بالای کوه روبروی است، یا همین تپه روبرویمون، این هم فوق‌العاده باستانی است. پس دوستان یادتون نره خیلی از اجناس باستان را آب با خودش جابجا میکنه و همچنین طلا که به صورت طبیعی و 24 تو طبیعت گیر میاد. با ما باشید همراهان گلم. ببینید بعضی مواقع میبینی یک حجم بولی ذرات طلا یک گوشه از رودخونه که به صورت دایره آب برمیگرده یا از حاشیه ردشون، اونجا حجم دانه های طلا هستش که شما میتونید اونجا با الک کردن حتی اون منبع ذرات طلا رو هم پیدا کنید، منهای این قطعات طلا و چیزهایی که دیگه در دسترس هست، چیزهای بزرگ، تکه‌های بزرگ. الان ما یه دستگاهی حاشیه اول، حاشیه رودخونه رو مثلا بزنیم، بس آموزش هست دوستان. وقتی اومدین شما لطف میکنین، یعنی دقیقاً حاشیه اول، حاشیه رودخونه رو میزنید. ببین دوستان، حالا ما بس میگم آموزش، ما هنوز از خوراکی طلا اول طلا بعد نقره چیزای دیگه هم خواستیم، ولی من میگم تو رودخونه فقط طلا. دوستان دقت کرده باشین، یه ارک برمیگردیم. این دوستان سرعت ها رو در نظر بگیرید. حالا فرض کن به همین سرعت به شما مسیر داد که جلوتره، شما آروم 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 مسیر رودخونه راست، چون پیچ خم داره، 100 متر به 100 متر طی میکنید تا برسید رو اون جایی که به قولی نقطه بهتون میده و مکان اصلی بهتون میده. این جریان کار رودخونه خیلی فنی باید باش برخورد کنید، چون مسیر رودخونه پرپیچ خم هستش. شما باید با شرایط و با جغرافیای رودخونه برید جلو. با ما باشید همراهان گلم. ببینید الان ما یه سری زمینایی داریم، درختای کهنسالی هم همیشه لب رودخونه هست تا محدوده، یعنی این زمینای اطراف شما باید دستگاهشو دوستان بزنید. ببین بس فقط آموزش دوستان، نه آموزش حرفه‌ای. دقت کنید عزیزان، دقت کنید. ببین عزیز دلم، میای بالا زمینای رودخونه، ببین به همین آرومی، یعنی شما باید رودخونه رو وجب به وجب زمینای اطرافشو دقیق بزنید، یعنی هم 4 جهت اصلی هم 4 جهت فرعی. دوستان تمام زمینای اطراف رو میزنیم. همچنین خدمتتون عرض کنم حاشیه دوتا لبه رودخونه رو. بعد میریم الان اگه دقت کرده باشین سمت دیگه رودخونه، سمت دیگه رودخونه رو هم ما تا دستگاهی که برسیم به اون تپه چیزی نیست، تا 300-400 متری مونه که دستگاه راحت، یعنی به راحتی تا اون مسیر رو میزنه. اگه دقت کرده باشین دوستان، اینا همه بحث آموزشه. جنوب، جنوب غرب، غرب،
شمال شرق، اینم شمال، شمال غرب، اینم غرب، اینم جنوب غرب. 8 جهت رو زدین، حتی به 2 دقیقه هم نکشید. دوستان خواهشاً دازه رو با اعماق وجودتون درک کنید عزیزان من. در ضمن تو رودخونه ها سنگ های قیمتی هم دوستان گیر میاد، چون این سنگ ها به شدت شسته شدن و پوستاشون صیقلی شده. تو مناطق رودخونه هم که علاوه بر دازیم که میزنید دقت هم کنید برای سنگ های گران قیمت. با ما باشید عزیزان. تنها خوراکی که کنار رودخونه و محیط‌های اطراف رودخونه به دردتون میخوره طلا هستش. بعد رو بقیه چیزا هم بزنید، نه اینکه صرفا طلا. دوستان ببینید اگه دقت کرده باشیم مثلا اینا تپه‌هایی هستن، یه تپه‌هایی هستن نزدیک به رودخونه، اینا تپه‌های مهمی هستن. از همین جایی دقت کرده باشیم مشخصه، یعنی رودخونه طی 100 سال 200 سال اومده پایین. این زمینا رو هم باید بزنید تا بعضی موقع با علک کردن شنای اطراف رودخونه شما ذرات طلا رو بهشون میرسید جمع میکنید. انگشتر طلا هم استفاده کنید که امکان افتادنش کم باشه، یعنی انگشتر برای خوراک استفاده کنید. الان بزرگترین قطعه طلایی که تا حالا پیدا شده به صورت 24 یه طلا تو استرالیا 72 کیلوگرم طلای 24 عیار وزنی پیدا کردن، کیلوگرم. حالا پخش طلای طبیعی همه جا احتمالش هست، چه تو بیابون، چه تو کوه، چه تو دشت، ولی کنار رودخونه چون همه چیز شسته میشه احتمالش بسیار بالاتره. اینا رو عزیزان در نظر بگیرید. ما الان طلا رو میدیم دوستان، میخوان سمت پایین رودخونه رو الان چیز کنید. فقط یادتون نره طلا عزیزان، طلا بارگذاری کردیم. خیلی رو چرخش آنتنا دقت کنین داداش، خیلی. این دوستان دقیق یه شاه هم از بغل کنار رودخونه میگیریم، بسیار آروم و مسلط. بیشتر هم سعی کنید پاتون ارت باشه، یعنی جایی که دارین اطراف رودخونه رو میزنید، چون شما با ذرات طلا هم ممکنه برخورد کنید، اونا رو الک کنید و جاهای خاصی که شنای ریز جمع میشه اونجا باید حتما پاتون ارت باشه. من الان خودم با ارتم روی زمین، یعنی کامل ارت دارم کار میکنم، نه به رودخونم دقیق کار حساب شده و آموزشی عالی. دوستان فقط سرعت واکنش دستگاهتون رو بسنجید. ما بازم گفتم خوراکمون الان رو طلاست. شما اول لب رودخونه فقط طلا استفاده کنید و کل اطراف رو دوستان بزنید. ما به چه دلیل اومدیم اینجا؟ ما بزرگترین قلعه باستانی رو کوه مقابلمونه که یه کارت اونجا میگیریم. دقیقاً این آب از اونجا میاد، بسیار آب حجمی هم هست، خیلی حجم آبش هم بالاست. پس این رودخونه چندین هزار سال است که اینجا جاریه. اطراف رودخونه را 100 متر، یعنی اگر تو بیابون تو دشت 400 متر 300 متر جا به جا میشید، شما باید نزدیک رودخونه 50 متر جا به جا بشید. کلوخه اول تکه طلا شاید پیدا کنید، حالا از هر شانستون هر چی باشه تکه طلا پیدا کنید، بعدم ذرات طلا. اینا را راحت میشه با دازینگ زد، ولی آروم آروم 50 متر به 50 متر. من الان یکی هم رو به مسیر پایینه رود میزنم دوستان، یعنی دقت کرده باشین. ببین دوستان برگشت دستگاه رو اصلا خودتون حساب کنید، ریز کار رو ببین دوستان حساب کن. ببین دستگاه چطوری داره کنش میده تو دست من. ببین انگشتام خوراک طلام الان دارم، سرعت رو ببین. من اینجا 50 گام میرم جلوتر، دوباره میزنم،
یعنی رو 5 متر به 5 متر شما جا به جا بشید تا بتونید دقیق مناطق رو چک کنید و چیزی از زیر دستتون در نره. با ما باشید دوستان عزیز. اگه حتی همین الان هم سرچ کنید خودتون متوجه میشید یک کشتی تو الان نمیدونم یکی از رودخونه‌های آمریکا 200 سال پیش غرق شد. یه تیم بالاخره اینا که عاشق عتیقه باز و عتیقن میرن که کشتی رو پیدا کنن، طبق برنامه ریزی و محاسبات ریاضیشون میفهمن هر رودخونه هر 100 سالی تقریبا 20 متر نمیدونم 40 متر چقدر جابجا شده. وقتی رفتن حفاری زدن کشتی غرق شده را با چندین بگم حالا چند کیلو طلا نمیدونم ولی توناژ چیز کیلوگرم زیاد بوده. اینا تو زمینای اطراف رودخونه پیدا کردن. پس این نشون میده رودخونه ها جابجا میشن طی هر 100 سال. ما الان چیکار میکنیم؟ ما الان این زمینای اطراف رو اینجا میزنیم. مثلا ما این زمین اطراف رودخونه رو دوستان ما میایم خود دست اوکی خوراک طلا. ببین عزیز دل من، میایم بالا زمینای اطرافم یه دستگاه دقیق میزنیم. حالا اینکه من بشینم رو زمین این برا من مانع ایجاد نمیکنه. این چیزی که جلو منه، این مثلا حالا نیم متر یه متر خاکی انباشته شنی چیز جلو منه برا دازه فرق نمیکنه. ببین دوستان حسب این نکات دقت، اینا بس بحث آموزش هست عزیزان من، دقت کرده باشین. ببین من الان خود این نارا با زمینای اطراف زدم. الان خورده به درخشه دیگه مکانمون یه ذره چیزه. الان که بلند بشیم دقت کن دوست من، ببین تا بخوره به درختای کهنسالی که لب تپه باستانی روبرمون هست نیست. مثلا دوباره برمیگردیم زمینای ایورم یه دستگاهی میزنیم بیرون از حریم رودخونه. ببین دوست من بیرون از حریم رودخونه هم شما باید بزنید. خیلی مهم است. هر جا رودخونه باشه تمدن هست، ثروت هست و حالا دیگه پشتکار میخواد و دقت فراوان. برمیگردیم دوباره زمینای اطراف. ببین دوست من یعنی خیلی آروم و خیلی حرفه‌ای. دوباره برمیگردیم. سرعت دازینگ که خیلی از افراد حرفه‌ای عاشقشن. کدوم دستگاه میتونه توی همه گل و لای آب و درخت و چیز نفوذ کنه 200 متر 100 متر 300 متر 500 متر 1 کیلومتر جلوتر به شما آمار بده؟ خیلی باید دقت کنید دوستان. دازینگ قدرتش نامحدوده. فقط بازم تاکید کردم رودخونه را گام به گام میزنه. یعنی هر 50 متر به 50 متر. ببین دوستان هر 50 متر به 50 متر شما جا به جا میشید. ببین عزیز من این بحث آموزش هستش. رو دستای من دقت کنید. یعنی دقیقاً 2 تا سوراخ دستگاه باید طوری باشه که شست شما روشون سوار شه و کنترل بهتون بده. ببین عزیز من سرعت یکسان. اینا را دقت کنید. بازم ایور دقت کن عزیزم. ببین سرعت یک نواخت آروم و حساب شده. حالا دوباره برمیگردیم روبروی درخت کهنسال روبرومون رو میزنیم عزیز من. ببین دوستان گام به گام بدون هیچ عجله. حتی شما میتونید چند روزی روی رودخونه کار کنید و ارزشش هم داره، علاوه بر چیزهای طلاهای 24 عیار طبیعی و آورده ها و اجناس باستانی که از دل طبیعت حاشیه‌اش شسته و با خودش آورده. اینا خیلی مهمن دوستان. نکات ریزی هم دقت کنید. با ما باشید عزیزان. خدمتون عرض کنم علاوه بر تکه های طلای بزرگ، فروخته طلا و ذراتی که با الک شما میتونید به دست بیارید، قسمت های بغلای رودخونه جای خاص رودخونه شنا انباشته میشن. اونا را با الک کردن اول با دستگاه زدن حرفه‌ای که محدودتون رو حساب کردین شروع میکنید به الک کردن و ذرات رو جمع میکنید که انشالله توی پارتی هم بهتون نشون میدم ذرات چطوری هم و چطوری در میان از بخشی از رودخونه.
خیلی مهم هستش دوستان. این بحث خیلی بحثی که شاید کمتر کسی بحث رودخونه به ذهنش برسه، یکی از پربارترین جاها. و دوستان یه چیز مطلب بسیار مهم، هر آن ممکنه شما بغلای رودخونه‌های اصلی که میزنید، کانال ورودی که برای دل باستان آب میبردن، اون کانال رو دستگاه بهتون بده که مستقیم شما را میبره به دل منطقه باستانی. این هم خیلی مهمه دوستان. تا پارت بعد مانا و پایدار باشید.